Bonjour et bonsoir et bienvenue dans une autre vidéo. این ویدیو très utile. سلام، خیلی خوش اومدین به این ویدیوی دیگه که به نظر من خیلی مفیده از سری ویدیوهای جملات مؤثر برای زندگی روزمره برای کسایی که تازه وارد کشور فرانسه زبان شدن. در این جلسه قراره یاد بگیریم وقتی میخوایم بریم امتحان رانندگی بدیم وسایلی که داخل ماشینه، در حد مکانیسیان نه، در حد یادم متخصص نه، بلکه در حد اون چیزی که هر کسی باید بدونه برای اینکه تو آزمون رانندگی شرکت کنه، برای اینکه رانندگی بکنه. در این حد میتونیم روی این ویدیو حساب کنیم. اگر این مطلبیه که به دردتون میخوره که گمون میکنم اینطوری هست، ادامه این ویدیو رو با من همراه باشید. اگه تا حالا سابسکرایب نکردی دوست عزیز لطفا سابسکرایب بکن. اگه زنگوله کنارش هم بزنیم هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست نمیدی. بریم با یه ویدیو جدید. حواسمون باشه بچه‌ها این ویدیوها با هم پیوستگی خاصی ندارن و هر ویدیو رو بنا به اون کاوری که داره ببینید میتونه هر کدوم مستقله، بینشون پیوستگی نیست. پس بریم ادامه ویدیو رو با هم بدیم. خب قبل از اینکه شروع کنم عذرخواهی میکنم به خاطر صدای اضافه‌ای که هستش، به خاطر اینکه واقعا تو این فضای کوچیک بدون یک تهویه هوا اصلا تنفس کردن راحت نیست و تحمل کردن گرما کار آسونی نیست. بنابراین از این جهت ازتون عذرخواهی میکنم و بریم ببینیم وسایلی که توی ماشین وجود داره چی هست. خب le rétroviseur اینه. Le rétroviseur. Ça, c'est un rétroviseur. C'est la lumière. Bon, la radio qui se trouve ici. Radio qui اینجا وجود داره. Le toit ouvrant. این سقفی که باز میشه، حالا sunroof. Le toit یعنی سقف، ouvrant یعنی سقفی که باز میشه. Le toit ouvrant. Ouvert نه. Le toit ouvrant. یعنی تویی که باز میشه، سقفی که باز میشه. La ceinture de sécurité, seat belt یا همون کمربند ایمنی. La ceinture de sécurité. Le pare-soleil c'est ça. Le pare-soleil این آفتابگی رو که بالای سر راننده هست میگن le pare-soleil. Le pare-soleil. Et le volant که فرمون میشه. Le volant. صندلیش میشه siège. Le siège. اینا کلمه‌ای که مطمئناً اگه بخوای رانندگی یاد بگیری توی اکول یا مدرسه رانندگی حتما به دردت میخوره. Le siège. Switch. La clé de contact. La clé de contact. کلید switch. La clé de contact. La clé de contact. La clé de contact. clé که همون کلید میشه. La boîte à gants. Dashboard. La boîte à gants. Les bouches d'aération. Les bouches d'aération, ce sont des bouches d'aération برای تهویه گرما سرما. بهش میگن les bouches d'aération. هوایی تهویه‌ای. Les bouches d'aération. Les bouches d'aération. Bon. Ah, ça c'est quoi? Le levier de vitesse. Levier de vitesse. Levier de vitesse. Ça, c'est un levier de vitesse. Levier de vitesse. Levier de vitesse. Bon. Ah, allez. ادامه میدیم با کاپوت. Le capot. قسمت جلوی ماشین که باز میشه. Le capot. Le pneu. Plastique. Attention à la prononciation. Pneu.
pneu pneu le pneu le pneu plurielش avec x les pneus le pneu le pneu le pneu alors le pneu c'est élastique ici regardez ici اینجایی که بنزین میزنیم قسمت comment on dit en farsi مخزن بنزین le réservoir c'est un réservoir un réservoir un réservoir un réservoir un réservoir La portière, on ne dit pas la porte. به در ماشین پخت نمیگیم بلکه میگیم la portière. La portière, c'est une portière. Le phare, F-H-A-R-E, ce sont des phares ou les phares. Phare. Un phare. Deux phares. این چراغ بزرگ ماشین میگن phare. Et regardez ça. آینه‌های بغل و rétroviseur اون آینه جلویی هم میگفتیم rétroviseur اما این پهلوها رو میگیم rétroviseur extérieur آینه بغل rétroviseur rétroviseur extérieur بیرونی le rétroviseur extérieur دسته در چی میشه la poignée de porte voilà ça sert à ouvrir la voiture La poignée de porte دستگیره در la poignée de porte le coffre صندوق قبل le coffre la plaque اون پلاکی که الان اینجا نداریم پلاک ماشین la plaque d'immatriculation la plaque d'immatriculation la plaque d'immatriculation La plaque d'immatriculation. Ça s'écrit comme ça, ça prononce. همینطوری که می‌نویسیم تلفظش می‌کنیم. می‌بینید؟ Le pare-choc. این قسمت سپر جلویی رو میگن. Le pare-choc که پروتژه میکنه از صدمه دیدن ماشین. جلوگیری میکنه از این ماشین صدمه دیدن. بهش میگن le pare-choc. Le pare-choc. راهنماها این چراغای راهنما le clignotant اینجا ممکنه این گوشه le clignotant راست میری باید clignotant بزنی چپ میری باید clignotant بزنی clignotant یعنی چشمک زدن همون چراغ چشمک زن راهنما clignotant راهنمای ماشین این چراغای این طرف اون طرف la pare-brise La pare-brise این ویتر یعنی شیشه جلوی ماشین میگن La pare-brise آها je me suis trompée داشتم اشتباه میکردم le pare-brise voilà c'est masculin le pare-choc این قسمت جلوی ماشین Le pare-brise, une chiche جلوی ماشین. Le pare-brise et des essuie-glaces. اینه که اینجا خوابیده. شیشه پاک کن. Des essuie-glaces. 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 Des essuie-glaces. Bon. سپر داشتم کلمه رو داشتم که میگم تو فارسی چی میگم. Le pare-choc. سپر جلویی le pare-choc و این شیشه جلوی ماشین هم گفتیم میگیم le pare-brise اینجا دلم میخواد که به تلفظ کلمه پلو توجه کنید بچه‌ها در ادامه این ویدیو یعنی توی ویدیوهای بعدی یه سری اصطلاحاتی در مورد این ماشینم خراب شده لاستیکم پنچر شده میخوام مکانیسیان یا مکانیک رو خبر کنم بیاد اون باید مثلا نمیدونم هر آنچه که مربوط به ماشینه در مورد خرابی ماشینه توی ویدیوی بعدی به اون میپردازیم ویدیوی بعدی رو حواست باشه که اونم از دست ندی چون ادامه اینه کامل کننده اینه خب on a 3 pédales 3 تا پدال داریم تو ماشین پدال le frein
Le frein, c'est tormoz. Le frein. L'embrayage, c'est... Comment on dit? Comment on dit l'embrayage? Frein, tormoz. Freiner یعنی ترمز گرفتن. frein, c'est tormoz. L'embrayage, oh là là. Comment on dit? از ذهنم پرید. L'embrayage. Ok, l'accélérateur, gaz, tormoz et comment on dit? Gaz, accélérateur, le frein, tormoz et اونو باید بگیریم. وای. Je m'en souviens maintenant, je ne sais plus maintenant. یادم نمیاد ولی میدونید دیگه اونی که لازمه کلاچ. Oh là là. Comment on dit? آره دیگه کلاچ میگفتیم دیگه. آره. l'embrayage. اون یکی اینهاش. این یکی. l'embrayage. le pédale, l'embrayage. خب اگه یادم اومد که حتما یادم میاد یا میپرسم حتما توی قسمت دسکریپسیون براتون مینویسم. این ابتدای ویدئویی بودش که میخوام راجع به ماشین گفتم دیگه پای ماشین صحبت کنیم. اگه این ویدیو برات مفید و موثر بود حتما لایک بکن تا افراد بیشتری نشون داده بشه لطفا. و از نونای عزیز تشکر میکنم، یکی از همراههای ما هستن که ایشون این پیشنهاد رو دادن در مورد این ویدیو بسازیم و به نظر ایشون در ابتدای ورودشون توی کشور فرانسه خیلی ممکن بود به دردشون بخوره. ازشون تشکر میکنم و از همه کسایی که تا آخرین ویدیو با من همراه بودن. به هم بگو کدوم یکی از کلمه ها به نظر جالب تر بود و نمیدونستی و به نظرت ممکن استفاده بشه. ممنون ویدیو رو تا آخر دیدی و اگه تا حالا سابسکرایب نکردی همینجا در انتهای ویدیو دکمه سابسکرایب که روی آیکون اسم و عکس خودم هست بزن. از هم مهمتر زنگوله کنارش هم بزنیش که از ویدیو رو از دست نمیدی. این ویدیو جزء پلیلیست مکالمه فرانسه از صفر برای افرادی هستش که تازه وارد کشور فرانسه زبان شدن و بیس خیلی جدی تو فرانسه ندارن ولی اصطلاحات و جملات پرکاربرد و روزانه است. خب je vous dis à très bientôt. Prenez soin de vous et à la prochaine. Salut.